من بهروز بوشانی هستم، روزنامه‌نگار کرد ایرانی که در حال حاضر در جزیره مانوس هستم. در می 2013 به خاطر فعالیت‌های فرهنگی که داشتم مجبور شدم که ایران رو ترک کنم و بعد از 4 ماه که در اندونزی بودم و 2 بار که تلاش کردم با قایق، بالاخره موفق شدم در 23 جولای 2013 خودمو به خاک استرالیا برسونم و اعلام پناهندگی کردم. ولی وقتی که رسیدم به استرالیا متاسفانه متوجه شدم که قانون 19 جولای تصویب شده که بر اساس این قانون ما باید برای همیشه در گینه زندگی کنیم. در واقع 4 روز بعد از قانون 19 جولای من رسیدم، چیزی که نه من و نه هملنچیام هم قایقیام ما خبر نداشتیم از همچین قانونی. اون موقع ما روی دریا بودیم. به هر حال اینا بعد از 1 ماه منو در 27 آگوست 2013 تبعید کردم به جزیره مانوس و در حال حاضر حدوداً 4 سال هست که در اینجا هستم به همراه 900 نفر دیگه. خب در مورد شرایط اینجا قبلا سازمان‌های بین‌المللی حقوق بشر چندین بار گزارشاتی منتشر کردن و حجم عظیمی از خبرها در رسانه‌ها و بخصوص رسانه‌های استرالیا منتشر شده در این 4 سال. ولی خب متاسفانه ما اینجا قربانی سیاستی شدیم که دولت استرالیا برای منافع سیاسی که داره ما رو اینجا نگه داشته و هنوز هم اصرار میکنه بعد از 4 سال که به این سیاست ادامه بده. چیزی که وجود داره اینه که دولت استرالیا هیچ اهمیتی به گزارشات بین‌المللی نداده. ما در این جزیره هیچ وقت احساس امنیت نکردیم، یعنی تاریخ این زندان همیشه همراه بوده با خشونت و عدم امنیت. حدود 4 سال پیش محلی‌ها به ما حمله کردن و 100 نفر رو زخمی کردن و 1 نفر رو کشتن. 2 ماه پیش ارتش گینه حمله کرد به اینجا و 100 تیر انداخت به طرف اتاقها و که شب خیلی وحشتناکی رو رقم زدن. در طول هفته به شکل روزانه ما توسط محلی‌ها تهدید میشیم. محلی‌ها چون جمعیت کوچیکی هستن با فرهنگ سنتی نمیتونن بپذیرن حضور 900 نفر مرد غریبه رو و ما انواع زورگیری و خشونت‌های فیزیکی رو تجربه کردیم و خیلی‌ها کتک خوردن اینو که اسنادش موجود است و در رسانه هم منتشر شده و چیز مشخصیه. در واقع ما به دلیل اینکه این کشور هیچ امنیتی برای ما نمیتونه ایجاد کنه و ما نمیتونیم بپذیریم که در گینه زندگی کنیم و حتی برای مردم خود گینه هم این امنیت وجود نداره، یعنی امنیت کافی وجود نداره، چه برسه به ما که از یک جای دیگر اومدیم. و کلا عدم امنیت ما حتی برای حفظ اموالمون هم ما امنیت نداریم و این واقعا یه چیزی است که قابل قبول نیست و خیلی شرایط برای ما وحشتناک کرده. خب در مورد زندگی روزانه ما برای من خیلی سخت هست که بعد از 4 سال بخوام در مورد مثلا شرایط غذا صحبت کنم که ما غذا میدن یا نمیدن و یا کیفیتش چیه. چون بزرگترین شکنجه برای ما این هست که ما 4 سال در اینجا به بیگناه زندانی هستیم و 4 سال و ما واقعا نمیدونیم که چند سال دیگه باید در اینجا بمونیم و کی آزاد میشیم و کی به حقوق انسانیمون توجه میشه و این بزرگترین شکنجه است. وقتی که شما در یک زندان باشی و ندونی که چند وقت شما باید در این زندان تحمل کنید، این واقعا شرایط وحشتناکی رو ایجاد کرده. بزرگترین شکنجه شاید برای خیلی هست که خانواده دارن و خانواده هاشون رو ترک کردن، زن و بچه دارن و زندگی های خیلی ها اینجا از هم پاشیده شده. بعد از 4 سال خیلی ها زن هاشون ترکشون کردن، خیلی ها هستن که ارتباطشون با خانواده هاشون قطع شده به دلیل اینکه خانواده هاشون در یک شرایط خیلی وحشتناک هستن، در شرایط
عدم امنیت، در کشورهاشون جنگ هست، تبعیض هست و به این خاطر واقعا خیلی از خانواده‌ها دچار فروپاشی شدن. این بزرگترین مشکل است برای ما که واقعا نمیدونیم چند سال بعد در این زندان بمونیم و به کجا خواهیم رفت در آینده. زندگی ما این زندان یک تاریخ خاصی داره. مثلا در 6 ماه اول شرایط ما واقعا جهنمی بود. هیچ کسی نمیدونست که ما در این زندان هستیم و حتی به ما غذای کافی نمیدادن و 6 ماه به ما لباس ندادن و در یک شرایط فوق العاده سخت، در یک آب و هوای بسیار گرم، در اتاقهای خیلی تنگ و در چادرها گروه های 50 نفره 70 نفره زندگی میکردن و خیلی شرایط فوق العاده وحشتناکی بود. بعد از 6 ماه خب بعد از شورش که یک نفر کشته شد شرایط بهتر شد از نظری که با ما غذا میدادن، ولی خب فشارها و استرس‌ها به شکل دیگه ادامه پیدا کرد که ما رو وارد یه پروسه پناهندگی کردن به گینه و ما رو تحت فشار قرار دادن که شما باید به گینه کیس پناهندگی بدید که حالا بعد از 4 سال عرض کردم برای من خیلی سخته وقتی که با این سوال روبرو میشم که به شما غذا چی میدن یا شرایط شما چجوریه. ولی این زندان پر از قوانین ریز و درشت است و من فقط یه مثال میزنم. وقتی یک نفر مریض میشه تا زمانی که بره درمانگاه و برگرده و درمانگاهی که هیچ وقت اونو مطمئنه که درمان نمیکنه 12 بار بدنش رو جستجو میکنن و شما تصور کنید برای 4 سال یک نفر روزانه چون معتاد به قرص هست روزانه 12 بار بدنش جستجو بشه. خب از این آدم چه چیزی باقی میمونه؟ و این فقط یه مثال ساده بود. یا صف‌های طولانی، ما ساعت‌ها زیر آفتاب میمونیم برای غذا. صف‌های طولانی ما میخوایم سیگار بخریم، یعنی سیگاری که به ما میدن، سهمیه‌ای که به ما میدن باید تو صف وایسیم. صبح وقتی میخوایم بریم از دستشویی استفاده کنیم باید تو صف وایسیم. برای صبحانه باید توی صف وایسیم، برای نهار باید برای شام. یعنی ما روزانه ساعت‌ها فقط باید در صف بایستیم و این وقتی که در 4 سال تکرار میشه واقعا دیوانه کننده است. یعنی یک شکنجه فوق العاده و عجیب روانی است. نکته دیگه این که خب یه سری انفرادی‌ها اینجا وجود داره که البته بعضی‌هاش تعطیل شده. مثلا انفرادی چوکا یک جایی بود که خیلی‌ها اونجا تنبیه میکردن و گارد اونا رو میگرفت دستگیر میکرد و اونجا شخص من و همراه 60 نفر دیگه به خاطر که اعتصاب غذای صلح‌آمیز کرده بودیم و حقوقمون رو میخواستیم هیچ خشونتی انجام نداده بودیم و ما حمله کردن و ما رو به زندان محلی ها بردن و با مجرمای اونجا نگه داشتن با مدت 20 روز و بعد از اون بردن انفرادی و بعد از اون بازم بردن به یک انفرادی دیگه و 1 ماه تحت شدیدترین شکنجه‌های روانی قرار دادن. خب در یک بازه زمانی 4 ساله این نوع شکنجه‌ها واقعا وحشتناک است. من تقاضام از جامعه جهانی این هست که به ما کمک کنن که بتونیم در دادگاه بین‌المللی از استرالیا شکایت کنیم و ما نیازی به بیانیه نداریم. ما نیاز داریم به این که به ما ساپورت بشن که از طریق قانونی حقمون رو بگیریم، چون سیستم قضایی استرالیا و PNG نشون داده که قرار نیست که عدالتی برای ما اجرا کنن. من خیلی دوست دارم در مورد سیستم درمانگاهی اینجا صحبت کنم که یه شرکتی هست به اسم IHMS 4 سال اینجا داره کار میکنه ولی من به جرئت میتونم بگم که هنوز 1 نفر رو هم درمان نکرده در این جزیره. هنوز 1 نفر رو درمان نکرده و حمید خزایی و فیصل احمد ایشاک این 2 پناهنده به خاطر کمکاری و بی توجهی که سیستم IHMS انجام داد جانشون رو از دست دادن و در حال حاضر از 900 نفر حدود 300 نفر هر روز غروب ها باید قرص روانگردان بخورن یا قرص خواب بخورن و صفحه طولانی شکل میگیره برای خوردن قرص. یعنی سیستم IHMS به گونه‌ای بوده که پناهنده رو اسیر خودش کرده و وارد یک نوع شکنجه سیستماتیک کرده و در حال حاضر
عرض کردم 1/3 پناهنده به شدت وابسته هستن به این قرص‌های اعتیادزا و کمتر کسی از در این زندان که در این 4 سال قرص مصرف نکرده باشه برای اینکه شبا بتونه راحت بخوابه و این سیستم در واقع ساختار به گونه ای است که ایمیگریشن استرالیا داره نظارت میکنه رو IHMS و IHMS داره نه اهداف پزشکی خودش رو بلکه اهداف ایمیگریشن رو چیز میکنه، پیگیری میکنه و هدف اصلی هم این است که پناهنده ها مجبور بشن که برگردن به کشورهاشون. مایل هستم در موردش صحبت کنم. معامله بین آمریکا و استرالیا هست که در رسانه ها منتشر کردم و این معامله الان به شکل یک ابزار شکنجه آمیز در اومده، به این شکل که حدود 8 ماه پیش اعلام شده و در این 8 ماه هنوز هیچ اتفاقی برای ما نیفتاده و کلا هیچ امیدی هم به این معامله نمیشه داشت. این معامله و این توافق تنها پوششی است برای اینکه استرالیا بتونه ما رو به مدت طولانی تری در این جزیره نگه داره و الان هم هدفشون است در 31 اکتبر اینجا رو تعطیل کنن. ولی این تعطیلی به معنی این هست که ما رو میخوان به زور اسکان بدن در گینه که از همین الان فشارها شروع شده که برقا رو قطع میکنن و هر روز تهدید میکنن و بخشی از زندان فوکس رو خراب کردن و ما ترجیح میدیم که در این زندان بمونیم تا اینکه ما رو به زور وارد گینه بکنن. در حال حاضر فشارها زیاد شده و اینا در واقع از معامله بین آمریکا و استرالیا به عنوان یک پوشش استفاده میکنن که پروسه خودشون رو جلو ببرن، ولی مشخص نیست که چند نفر نهایتاً و کی به آمریکا منتقل خواهند شد که اینا سوالات مهمی است که من فکر نمی کنم تا چندین سال دیگه این اتفاق بیفته و این تصوری است که پناهنده‌های زندانی زندان دارن. پروسه پناهندگی در این زندان کاملا بر اساس اتکا به زور بوده، به این شکل کسی حاضر نبوده کیسشو به گینه ارائه بده چون ما رو به زور منتقل کردن به این جزیره و ما روز اول به استرالیا اعلام پناهندگی کردیم. در این 4 سال به انواع روش‌ها استفاده کردن که کیس پناهنده ها رو بگیرن برای گینه. یه مثالش این بود که با مدت 1 سال به خیلی‌ها سیگار نمیدادن و میگفتن شما یعنی از حقوقی که داشتن داخل زندان محرومشون کرده بودن که شما باید کیس بدین و بالاخره بعد از 1 سال تسلیم شدن و رفتن کیس دادن. شخص من به عنوان یک مورد استثنایی هستم. من هیچ وقت به گینه کیسم رو ارائه ندادم و هیچ وقت به این سیستم کیسم رو ارائه ندادم، ولی خیلی در کمال ناباوری اومدن به من رسما اعلام کردن که تو پناهنده‌ای و رسما فرم رسمی به من دادن که تو باید در گینه زندگی کنی. این من نمیدونم بر اساس چه قانون بین‌المللی هست که من کیس ندادم به این کشور و اینا منو مجبور میکنن که در گینه زندگی کنم و این اصلا قابل قبول نیست برای من. کلا پروسه‌ای که بوده در این 4 سال یه پروسه کاملا ناعادلانه بوده، یه پروسه‌ای بوده که تحت فشار بوده و اصلا قابل قبول نیست و این تصوری است که ما داریم و این ذهنیتی است که ما داریم و ما باور داریم که این پروسه ناعادلانه بوده و واقعا این جزیره خیلی دوره و اینا هر کاری که دوست داشتن انجام دادن در این 4 سال، هر نوع خلاف و هر نوع جرمی مرتکب شدن.